با سلام خدمت همراهان کوکستان. مبحثی که برای امروز در نظر گرفتیم دوستمون آقا مصطفی هم هستش. قیمت روزانه یا ماهیانه به طور متوسط درآمد سنگ هم آقا مصطفی امروز در نظر گرفتیم ببینیم که یک کسی که بره دنبال شکار سنگ روزانه چقدر میتونه درآمد داشته باشه. البته این در مقاطع و مناطق مختلف فرق میکنه. یک روزی هست که شما درآمدتون ممکنه خوب باشه، یه روزی هست که ضعیف‌تر باشه. امروز دوستمون آقا مصطفی ما رو همراهی میکنن، پس میریم یک منطقه که شکارش ساده تر باشه و بتونیم در اونجا شکار سنگ انجام بدیم و بعداً قیمت گذاری کنیم. آقا مصطفی هم باشن که ما رو همراهی کنن. بریم عمو جان. سردم است آقا مصطفی امروز. بفرمایید آقا مصطفی. بفرمایید. مسیری که امروز باید انتخاب کنیم لکه‌های بارون هم گرفت عمو جان. باید جایی بریم که خانواده ها بتونن برن. یعنی طرف با ماشین، الان من جایی که میرم دیگه اصلا ماشین نمیره برای سنگ، مثلا به سنگای رگه‌ای. فقط این مسیری که امروز ما میخوایم انتخاب کنیم یعنی جایی که همه کس بتونن از این راه، مثلا همه کس بهش دسترسی داشته باشن و بتونن درآمدی پیدا کنن. یه منطقه رو همین کنار جاده آقا مصطفی بعد پاسگاه خب انتخاب کنین، به تو دشت بریم، تو کویر نرین، تو دشت بریم امروز که اگه بارون هم زد بتونیم مسیر رو سریعا برگردیم. آره مسیر رو سریعتر برگردیم بیایم. همیشه زمانی که مطمئن نیستین تو زمستون مناطقی رو انتخاب کنین که برگشتتون ساده باشه. این مناطق سخت رو انتخاب نکنین که اگر برفی بارونی چیزی گرفت بتونین سریعا خودتون رو به جاده اصلی برگردونین. مسیرهای ساده تر باید برای زمستون انتخاب بشه و مسیرهایی که جای صعب العبورتر داره برای تابستون و فصل بهار مناسبن، چون هم روزا بلند الان روزا کوتاهه و نمیشه مسیرهای طولانی رو رفت. همین که صبح از این طرف هوا به شدت سرده و نمیشه بیرون رفت. بعدم دونه‌های بارون رو ماشین دیگه الان نشون دهنده اینه که بارون میخواد بزنه انشالله. آره امروز میگم بارون هم داره. خب اصلا روز بارونی تو دشتا خودش بهترین، خود سنگا یه آبپاش طبیعی، سنگا از دور دیده میشن. مسیری رو که انتخاب کردیم همین دشت خود سرایان هستش. حالا بریم ببینیم انشالله چه درآمدی رو میشه تو یک روز کسب کرد. البته گفتم این میانگین هستش و ممکنه شما یه روز برین و اصلا موفقیتی نداشته باشین، ولی یه روز برین باز اون روزم براتون جبران بشه. پس تو مناطق مختلف هم فرق میکنه. مثلا شما الان منطقه فردوس یا منطقه کرمان یا منطقه شیراز رو برین یا منطقه سیستان بلوچستان درآمداش متفاوته از لحاظ شکار سنگ. یه مناطقی هستن که سنگای با ارزشتری دارن، یه مناطقی هستش که سنگای کم ارزشتری دارن. چرا پس ما جای با ارزشتر یا مناطق کم ارزشتر رو نمیریم؟ یا مثلا ما یه منطقه خاصی داریم. الان مناطق معمولا تقسیم شده است. یعنی مثلا بچهای فردوس دیگه سمت فردوس میرن، سمت ما نمیان. بچهای صقله سمت خودشون میرن، سمت ما کمتر میان. ما هم سعی میکنیم به حریم اونا زیاد نزدیک نشیم، مگر موضوع فیلم برداری باشه و مثلا شکار سنگ باشه که بریم. ولی سعی میکنیم تو مناطق اونا زیاد برای شکار سنگ نریم. خب دشتی رو انتخاب کردیم با مصطفی، رسیدیم به اینجا که همه کس تقریبا میتونن. کنار جاده هستش و بارون هم که گرفت، سنگا خودش خیس میشه، اینجوری بهتر هم هستش. بیان اینجا، این دیگه الان خودش خیس شده. یه تیکه عقیق هستش وسط چیه آقا، مثلا یه تیکه کوارتز. اینا ارزش برداشتن نداره مگر مورد طرف مثلا برای دکوری چیزی خواسته باشه که اینا ترک دارن. سنگای که رو زمینی هستن، سنگا معمولا باید از نیم کیلو
رد باشن، یا مثلا یه سنگی باشه که یه مورد استثنایی داشته باشه که اگه ترک هم داشته باشه ارزش برداشتن داشته باشه. ولی بعضی سنگا که دیگه مثلا حالت رنگبندی داره و تر خاصیش تو سنگا نیست، باید سعی بشه که سنگای کوچیک برداشته نشه تو طبیعت که اینا ترک داره. خب یه مسیر رو کنار هم دیگه بریم. بیان اینجا عمو جان. نه این دشت نشون میده اینجا سیلیس هست. نه اینا سیلیس هن عمو جان. این سیلیسه، خودش دیگه آب خورده خیستی دیده میشه. اینا سنگای سیلیس دارن. پس تو مناطقی که سنگای سیلیسی موجوده، احتمال این که شما بتونین در اون منطقه عقیق هم پیدا کنین خیلی زیاده. این هم یه تیکه جاسپر قرمز هستش. از توی دشت ها ببینید چه درآمدی میتونین مثلا روزانه داشته باشین. این رو که هنوز از توی زمین در اومده دیگه، چون دوستان گفتن سنگا این درخت عمو جان، یا این ترکی هم تو سنگ نیست. اون سبزه، عقیق سبز. آقا مصطفی شما خودتون نشون بدین دیگه. ما 2 نفریم مثلا الان 2 تا مثلا در حال شکار سنگ. ببینیم چه سنگایی رو میشه، آیا مثلا روزانه چقدر میشه درآمدی بر اساس تقریبی از شکار سنگ داشت. البته گفتم تو مناطق مختلف فرق میکنه. یه جایی هستش که سنگاش با ارزش‌ترن، یه جایی هستش که سنگاش فراوانی بیشتری دارن و که ارزش اقتصادی کمتری دارن. سنگ ها معمولا بر اساس فراوانی قیمت گذاری میشن. یکی رنگ خاص فراوانی، یک اگه سنگی تو طبیعت فراوون عقیق هستش. فراوون باشه خب معمولا قیمت پایینتر رو میشه عرضه کرد تو بازار. اگه سنگی کمتر باشه و حفاری سنگ و پیدا کردن سنگ زحمتی بیشتری داشته باشه، قیمت سنگ بالا میره. مثلا شما الان اگه یک روز کلی رو برای حدید، مثلا حالا من مثال میزنم کوارس هستش، یک روز کلی رو برای حدید یا آقا مصطفی این شجر هستش، این شجر این سنگ آقا مصطفی من گذاشتم تو کوله، اینو که ارزش نداره. مثلا ما 2 نفر بودیم با آقا مصطفی، ما رفتیم دنبال حدید. خب این روتایل هستش همون جان، چون کیفیت خاصی تو سنگ نیست گذاشتیمش. مثلا ما 2 نفر بودیم، ما رفتیم برای شکار حدید، سنگ حدید. اینا سیلیس همون جان. بیا اینجا، این معدوده سیلیس فراوانی داره. اینا سیلیسه، همه تیکه های سیلیس هست. فرق بین سیلیس و کلسیت و جاسپر سفید تو همون درجه سختیشه که این درجه سختیش برابر با عقیق هستش. کلسیت درجه سختی 3.5 تا 4.5 داره. 2 نفر میرفتیم شکار حدید، مثلا روزی 1 کیلو تا 1.5 کیلو مثلا حدید پیدا میکنیم. خب پس طبیعتا قیمت اون سنگ هم باید متفاوت باشه، بیشتر باشه تا بصرفه برای اون نفری که شکارچی هستش که مثلا بر اساس روزمره عقیق تردار هستش همونجا. دیده میشه قشنگ، چون فیلم ها چیزی برای توضیح نداره، شکارش رو تصاویر رو قشنگ بگیر. باید بصرفه مثلا برای اون نفری که رفته برای 1 کیلو، خب اون قیمت اون سنگ بالاتره. یا بچه‌هایی که تو مناطق فردوس یا مناطقی که گل استخراج میکنن، مثلا الان اولا قیمت گل رو ارزونتر میدادن، چون درجه سختیه که شما برای اون کار داشتن اولا ساده بود، ولی الان قیمت گل فرق کرده. به خاطر چی؟ چون رگا به یک جایی رسیدن که استخراج خیلی زحمت داره و نمیتونن مثلا روزانه بیشتر از 2 یا 3 کیلو سنگ گلدار استخراج کنن. آقا بیان تو دست آقا مصطفی دیگه خودشون نشون بدید. 2 یا 3 کیلو سنگ رو بیشتر نمیتونن استخراج کنن. باید درآمد روزانهشون رو بر اساس همون قیمت گذاری بکنن. این روتایل، این مویی هستش آقا مصطفی، موی سیاه.
خب اینا رو میخوام بردارین آقا مصطفی. آره شما نه هر سنگی به درد یک ما که مثلا نگین تراش نیستیم، آقا مصطفی نگین تراشه، سنگ کوچیکم به دردشون میخوره، ولی ما که مثلا سنگو میخوان تیکه کنیم و به صورت راف بفروشیم، باید سنگمون تیکه های بزرگتر انتخاب بکنیم که پرتی سنگ و قسمت ترکدار سنگ کمتر باشه. ولی اون نفری که میخواد خودش برای خودش روی سنگا کار انجام بده، هر گوشه سنگی هم که خوب باشه برداره. مثلا این سنگ الان مثلا گوشش خوبه، نه بقیهش به درد نمیخوره، فقط همین گوشش خوبه، این برای نگین خوبه مثلا، ولی خود طرف جمع کنه. این روتایل هستش همون جان. این هم یه جاسپره، اینا رو بردارین آقا مصطفی شما که این جاسپره نه. خب این بدون ترک هستش آقا مصطفی، این ارزش به حالا که سنگین میشین، ولی ارزش این توپی هستش نه. این توپی گل پرک هم داره، دیده میشه گل پرک وسطیش. این بر اساس استخراج تو اون منطقه هستش. یه مناطق هستش که کلا توپی آمتیست رو دارن استخراج میکنن، ممکنه طرف 2 روز بره یک توپی پیدا کنه. اون بر اساس قیمت گذاری رو همون، بر اساس قیمت گذاری روزمره خودش قیمت گذاری میکنه. مثلا میگه من 2 روز رفتم، بر اساس یک شکار متوسط یک قیمت معادلی که برای 2 روز در نظر میگیرن. حالا بعضی وقتا میشه که شما مثلا تو یک شکار خیلی موفقیت خوبی داشتین و ممکنه تو یک روز به اندازه چندین روز، بیان جلوتر، به اندازه چندین روز، این عقیق صورتیه، به اندازه چندین روز یک متوسط درآمد بیشتر درآمد داشته باشین. ولی بعضی روزا ممکنه شما تو طبیعت بیاین و شکار موفقی نداشته باشین. رو هم رفته اینا بعدا خودش همدیگه رو جبران میکنه. یه روز هست که شکار خیلی خوبه، یه روز هست ضعیفتره، بستگی داره که شما تو کدوم منطقه و کدوم نوع سنگو استخراج کنین. باش من این قسمت ما الان فردوس هستش. این قسمت بو خاطر تو این مناطق توپی هم پیدا میشه، توپی های ممکنه گلدار هم پیدا بشه. چیزی پیدا کردین آقا مصطفی؟ آره تیکه های این تیکه بزرگه. چی هست؟ این روتایل همون جان، این روتایل شکسته است. روتایل سوزنی داریم و روتایل شکسته. این روتایل شکسته چون خودمون سنگین میشیم دیگه نقدن برش نمیداریم. اون سنگ ارزش برداشتن داره. این منطقه جایی هست، این شعله ای هستش، نه شجر شعله دیده میشه یا آبپاش بیار؟ نه دیدم. خب گشت و گذار روز یه بارونی بیان اینجا، یه پاییزه هستش. هر سنگی برای نگین تراش که خودش جمع‌آوری کنه و بابتش مثلا رفته تو طبیعت، پولی بابتش پرداخت نکرده، بابت سنگ ارزششو داره که برش داره. مثلا یه گوشش هم که نگینی در بیاد، بیان اینجا من فکر کردم این شبقه. نه شبق نیست، چون این دشت. بیان اینجا همونجا. این هم یه جاسپر هستش که جاسپر منظره داره. خب آقا مصطفی که مثل همیشه امروز بیان جلوتر همونجا. این که دیگه خودش آب خورده، عقیق صورتیه. اینا برای آقا مصطفی که نگین درست میکنن. بگین دستتون میگین. اینم یه تیکه عقیق هستش.
معمولا روزای بارونی بهتر سنگا از دور دیده میشن آقا مصطفی، ولی روزای بارونی معمولا نباید رو جایی که کوهستان هستش و مسیر براتون ناشناخته، تو مناطق کوهستانی رفتنش بی خطر نیست، ولی تو دشتا که کنارای جاده هستن خب معمولا اگر وسیله نقلیه خراب هم بشه، این یه توپی خیلی عالیه. این توپی که آقا مصطفی تو آبراه پیدا کردن، این را آب پاشه آب نمی آره بیان درست. یه توپی کامله، عقیق بسیار خوبی دارن. عقیقای توپی معمولا رسیدگی بهتر و کیفیت بالاتری نسبت به عقیقای رگه‌ای دارن. بله. این روتایل هستش همونجا. این روتایل سوزنیه. خب تو دشتا اینجا یعنی دشتا معمولا به رگای بالا دست، این فسیله، بیان فسیل دو کفه‌ایه. تنوع تو این دیده میشه که این فسیل هم یک قسمتی از دو کفه‌ای ها هستن. تو دشت ها تنوع بالاتریه، چون رگه های بالا دست تخریب شدن و تو این مسیرها به صورت پراکندگی هستش، پراکنده هستش. این هم یه تیکه جاسپر قرمز، این شجره همونجا. کم دستتون هم پایین تر نگردن زیاد. هوا فکر کنم امروز برف بیاد. بگیرین اینو تا آقا مصطفی. من حدسم بر اینه که این سنگ زیر پوسته کوارس یه تیکای شجر تشکیل شده، زیر پوسته کوارسه. بیان آقا مصطفی. خب اینم شجر پاییزه هستش. دشت بسیار سیلیس داره، این سیلیس ها هم موارد استفاده داره. این سیلیس خودش ممکنه حاوی مقداری طلا باشه، چون زمانی که اینا بارگذاری میشن تو آبراهای زیرزمینی معمولا اگر مناطقی از طلا داشته باشن، سیلیس ها حاوی طلا. یکی از دلایلی هم که معمولا دوستان که فلزیاب اشتباه میکنن این روتایل نه. چیزی توش هست؟ این توپی باید برش بخوره، یه توپی کامل هستش، ضربه نباید. اگر دیگه شک دارین دستگاه دارین این رو نباید بهش ضربه بخوره، اون حالت زیباییشو از دست میده. خب یه مسیری رو بیان اینجا دیگه، حالا سرد شد. این عقیق واقعا آب داره، تیکه در حد چند کیلو، مثلا 400 گرمه. خب این ارزش برداشتن داره، حتی 2 تا 3 تا ترکم داشته باشه بازم مناطقی برای نگین خوبه. بیان اینجا یه لحظه. این یه فسیل دو کفه نیم کفش سالم و سالمه، دیده میشه. این هم یه تیکه عقیق یاسی هستش نه. این ارزش برداشتن داره، سلیمانی هم هستش، ارزش برداشتن داره. این قطعه تیکای چی رو که گفتم، این تیکای بیان اینجا، این قسمت هایی که مربوط به سیلیس هستش. این سیلیس ها چون همراه آبهای زیرزمینی بودن و در یه مناطق رسوب کردن، حاوی ذرات کمی طلا هستند، یعنی یه مقداری عناصر هم همراه اینا هستش.
نیا مثلا شما الان این تیکه سیلیس رو بیان اینجا نگاه کنید. این تیکه های سیلیس رو میبینید، این تیکه سیلیس هستش، حاوی اینا عناصری هم هستش. این رنگ های داخل سیلیس کلا سفید هم جان میبینید، داخلش مثلا رگای سیاه، زرد و انواع چیا دیده میشه. اینا ناخالصی هن. یکی از دلایلی که فلزیابا این سیلیس ها رو میگیرن همون وجود ذرات بسیار ناچیز طلا هستش که در سیلیس ها و خاک های سیلیسی موجوده. خب این روزای بارونی تو طبیعت واقعا لذت بخشه. فکر کنم برف بیاد که هوا به شدت سرده. بردارین آقا مصطفی که با آبی پررنگ پیدا کردین. این دشت ها همه چی دارن. دشت ها چیزی فقط راه رفتن. این آبی رو میشه گفت آبی آقا مصطفی. این آبیه. بقیه من آبیایی که تو مناطق هستش یاسیه. این آبیه. این رو میشه گفت آبی. این من تو این مناطق باید یا اینم یه نوع سنگ همو جان. خب این سنگ رو من حدس میزنم از سنگ های یشم باشه. یک نوع یشم بی کیفیت همو جان. یشم سیارنگ بی کیفیته. یشم تو رنگ های مختلف هم هستش. یشم همش سبز نیست. تو رنگ های مختلف هم خانواده یشم داره. انشالله که بارون خوبی بدنه. باز سیل بیاد و این من فکر کردم جاسپره. نه به درد نمیخوره. نیا این سنگا بیان اینجا عمو جان، بیان اینجا. این سنگا رو من دیدم الان تو اینترنت میدارن. اینا رگای سیلیسی وسط بار رسوبی هستش. اینا برای گوی تراشی خوبن، برای نگین به درد نمیخورن. اون سنگ خاصی نیست. یه سنگ رو وسط لایه های رسوبی یک رگه از سیلیس تشکیل شده. بیان اینجا. رگای سیلیسی همونا بعداً دگرگون میشن، تبدیل به عقیق میشن عمو جان. وسط همون بارای رسوبی کم کم تبدیل به عقیق خواهد شد. شرایط مناسب باشه برایش، دما، فشار و سیالات تو منطقه خوب باشه. مثلا بیان این سنگا، همین سنگا رو الان، این سنگ کربنات کلسیوم هستش عمو جان با رگای سیلیسی. خب این الان برای مصارف زینتی خوبه. مثلا طرف میخواد کاسه ازش درست کنه، این سنگ درجه سختی خوبی داره عمو جان. هم خوشتراشه و هم درجه سختی خوبی داره. این هم یه تیکه عقیق چی هستش؟ بیان اینجا هم. این تیکه حدید سماقی هستش. نیا تر بسیار زیبایی داره حدید سماقی. خب بارون شدت گرفته و دیگه دوربین تر میشه. هر جور هستش. این رو حالا مثلا شکار نیمروزه باید به حساب آورد. درجه سختیش که گفتم درجه سختی اون سنگای کربنات 5 هستیش عمو جان. خب برای ظرف و ظروف بهتر از جاسپر هم هستش. نقوش بهتری هم داره. جاسپر تراشش سختره. خب تراش این یک عقیق تاولی انگوریه. خب خیلی سنگ زیباییه. تو دشتا فقط دقت و راه رفتن. اینا رگاش بالا دست کوهن که حالا بر اساس ابر دیگه دیده نمیشه کوه. رگا اینا تخریب شدن به وسیله عوامل فرسایشی. نه این سنگ برش هست. کنگرو ادمو خانواده کنگلومرا هستش. اینا برش هست چون این هم یه تیکه جاسپر زرد است. برش ذرات مخروطی اگر وسط سنگا با هم دیگه بچسبن به هم دیگه بهش میگن سنگ برش. اینا هم مثلا جد سنگ‌های همون رده کنگرومرا هستش. آره خیلی خیس.
آره هم میکروفون خیس شد هم دستا دیگه خیلی سرد شد. خب همینقدر که شکار امروز داشتیم، حالا میریم داخل خونه. مثلا اینا رو بذاریم رو ترازو به یه قیمت گذاری بشه. هرچند شکار امروز شکار در حد روز نبود، در حد نیمروزه، ولی نیمروز چند ساعته ببینیم که چقدر متوسط. هرچند گفتم قیمت گذاری سنگ ها بر اساس این هستش که توافق طرفین و یکی کمیاب بودن سنگ ها هستش که چقدر اون سنگ کمیاب باشه و یا سنگ کمیاب نیست. توی یک مناطق سختی برداشت زیاده. خب قیمت گذاریشو بر اساس همون روزی که برای وقت گذاشتن برای اون سنگ در نظر میگیرن. یکی هم که کمیاب بودن، یکی هم خاص بودن اون سنگ ها هستش. مثلا موارد خاصی هستش که تو طبیعت پیدا میشه، خب قیمتش متفاوته و فرق میکنه. خب آقا مصطفی هم که پایین هستش، صداشون بزنین که بیان که دیگه اونا میخوان برن مشهد. این هم یه تیکه روتایل هستش. همینجور که دوستان ملاحظه میکنن بارون گرفت. که من گفتم زمستون روزایی که مطمئن نیست و ابری تو هوا هستش، تو مناطق جایی برین که نزدیک به جاده باشه و بتونین سریعا برگردین. ما الان نزدیک جاده تقریبا 2 کیلومتر 3 کیلومتر از جاده فاصله نداشتیم و چون بارون گرفت و هوا به شدت سرد شد، برگشتیم و بریم داخل خونه که ببینیم چه سنگایی رو شکار کردیم و چه مقدار هستیش. یعنی درآمد مثلا شما الان نصف روز هستیش، ما 2 نفر رو میگیریم 1 نفر. مثلا سنگای آقا مصطفی رو وزن میکنیم، سنگای خودمون هم وزنش میکنیم، ببینیم چقدر میشه. مثلا تو یک روز آره حالا بیشتر دیگه شده دیگه، ولی ببینیم چقدر میشه که مثلا تو یک روز، حالا ما مسیر و اینا هم در نظر بگیریم، تو مثلا یک روز چقدر، مثلا یک روز شکاره بالاخره دیگه برگشت نمیشه ادامه داد، یه روز محسوب میشه. ببینیم چقدر میشه مثلا سنگ و درآمد چند کیلو میشه و چقدر سنگای ارزشمند خواهد داشت و چقدر سنگ بی ارزش. بفرمان آقا مصطفی. خب حالا ببینیم که برگشتیم، یخ کردیم هم امروز که بارون زد. خب بیا ببینیم که چقدر شد. بذارم با همین توبرت بذاره آموز با همین مینه چند یا مثلا 8 کیلو الا 7 کیلو 1 کیلو هم توبراش. خب مثلا اگر بر اساس مثلا همون جور کیلو 80 تومن بگیره، حدودا 500 تومن تو نصف روز 1 نفر. حالا مثلا چون یه روز کامل بشه، خب همه سنگا بیان اینجا، همونجا همه سنگ ها فروش نمیرن. سنگ ها مثلا یه قسمتش انبار میشن. از اینجا مثلا اینا مثلا حدود چند سال هستش که مثلا سنگ ها به صورت انبار هستش، قسمتی که فروش میره، قسمتی که انبار میشه. همه سنگ ها قابل فروش نیستن. یک جا هستش که سنگ ها کیفیت بالاتری دارن، برای مصارف نگین میخواد فروشش هم بیشتر. جای هستش برای کاروینگ و مصارف دیگه میخواد استفاده بشه، معمولا فروش کمتر هستش و مشتری خاص خودشو داره. ولی رو هم رفته شما درآمدی در حد اداره زندگی خواهید داشت با سنگ. ولی مناطقی هستش که خیلی بهتر، گفتم در شرایط مختلف و مناطق مختلف فرق میکنه درآمدتون. انشالله که دوستان بتونن برای خودشون دستگاه و چیهایی که مربوط به تراش سنگ هستش تهیه کنن و شکارهایی رو تو طبیعت تجربه کنن برای خودشون، کارهای خودشون رو یه کارهای در حد کلکسیون برای خودشون درست کنن. انشالله موفق باشن.